یه بیتی این غزل داره که من خیلی بیت رو وقتی میخونم مثلا حالم یه جور دیگه میشه. هر وقت که تو احساس میکنی رنجی به جانت میفته و به هر دلیلی توان گفتن نداری یا اجازه اعلام کردن و اعتراض کردن نداری، این بیت به این غزل تکون میده آدم رو. میگه که بخشای بران مرغ که خونش گه بسمل بر خاک بریزند و تپیدن نگذارند. انگار دل آدم رو میگیره فشار میده. پرنده‌ای که سرشو بریدن ولی اجازه نمیدن که تکون بخوره، اجازه نمیدن که دست و پا بزنه. طوخلاد سنگین و ناگواره. انگار که بزننت، زخمیت کنن و بگن ناله نکن. بهت زور بگن ناله نکن. نگو که بهم ظلم میشه، نگو که گشنمه، نگو که داره بهم فشار میاد. یعنی درد اون ستم یک طرف و درد این که تو اعلام اعتراض نمیتونی بکنی و به شکل طبیعی نمیتونی بیقراری کنی، شاید سنگین‌تر از خود اون ستمه. ظلم بهت بشه و نتونی اعلام کنی که بابا داره به من ظلم میشه، بیقراری کنی بابت این موضوع. بخشای بران مرغ که خونش گه بسمل بر خاک بریزند و تپیدن نگذارند. دل شد ز تو 100 پاره و فریاد که این قوم نعره زدن و جامه دریدن نگذارند. دلم 100 پاره شده، پاره پاره شده، اما این قوم اجازه نمیدن حتی بیقراری رو. جامه دریدن به معنی بیقراری کردن. مگه میشه آدم درد بکشه و صداش در نیاد؟ اجازه این که بگه دارم درد میکشم نداشته باشه.